نیم موز. ببینیم چی در انتظار. درود و صد درود تو روح گل تک تک دیوایس. حالتون چطوره؟ مسترشا هستم و خیلی خوش اومدیم به ویدیو امروز. امروز اومدیم چیکار کنیم آقا؟ امروز اومدیم یک سری هاردکور رو با هم دیگه شروع کنیم و خب راستیتش من هاردکور جدی تا حالا بازی نکردم. هرچی بازی کردم فقط سوروایوال یا سرور بوده. ولی خب امروز اومدیم یک سوروایوال، یک هاردکور جدی رو با هم دیگه شروع کنیم. اسم هاردکور هم که دیگه خودتون دیدین دیگه، موزلنده. و بزن بریم مثل همیشه اول چوب میکنیم. اوکی، به پلنگ تبدیلشون میکنیم که رفتیم تیبل استیک، که رفتیم تیبل رو بذاریم پیککس، که رفتیم تیبل رو ور میداریم سنگ یک دو سه، که رفتیم تیبل پیککس سنگی برای ماین کردن سریعتر. اوکی، یه خورده سنگ 27 رو جمع کردیم. یه تبر سنگی و یه دونه فرنیس دارم ور میداریم با خودو میبریم بالا. هدف اولم اینه که قبل از هر چیزی یه ویلیج پیدا کنم و این دوروبر هیچ ویلیجی من نمیبینم. بریم بگردیم ببینیم میتونیم ویلیج این دوروبر پیدا کنیم یا نه. بچه این تیکه ویدیو خیلی طولانی شد و شانسم داخل پیدا کردن ویلیج زیاد خوب نبود. 2 روز ما این که رفتی تقریبا من دنبال ویلیج بودم ولی نتونستم پیدا کنم. کار زیاد مهمی هم انجام ندادم، رفتم فقط گوش جمع کردم، پشم جمع کردم، برای خودم تخت ساختم، یه ذره کل، یه ذره آیرن پیدا کردم. شب شد خوابیدم و روز بعدیش کار مهمی انجام ندادم. گشتم همینجوری تا تونستم بالاخره ویلیج پیدا کنم. اوه، بالاخره ویلیج، بالاخره. آی بود صدا اسکیلتون اومد. بریم زودتر. وای خدا، طول کشید. اینجا چی داری؟ نون. چی نداری تو اینجا؟ یه ریسپانس کنم. نونشونو میخوریم. اوکی. بالاخره تونستیم پیدا کنیم. آیرن گلرشون خوب. وای وای برو.
میبرمش روی سطح صاف که نتونه یه بلوک بره بالا بتونه منو بزنه. 2 3 4 تا میرم. اوکی سیف جانم. جام میزنم نمیخوره بهش. اوف. چند تا ایران دادی؟ 3 تا که دارم. 7 تا. اوکی از قبلا بدون آیرن توی راه جمع کرده بودیم. بریم بپزه با این 7 تا قبل از هر چیز یه پیککس رو درست کنیم. غذا هم درست کنیم. چند شد؟ کلا 36 شد. اوکی وضعیت من بهتره. الان یه خورده گوشتم از اینجا جمع کنیم تا بریم بپزه بعدش بریم تو ماین. امیدوارم تو ماین نمیریم. اوکی این پخت. بله دارم میذاریم بپزم. اینجا بگیریم بخور تا فردا صبح ببینیم ما چی کنیم. سنگ ندارم. ایوه اوکی جای خوبیه هم برای بیلد کردن هم اینجا لاوابو لازم همینجور بزن پورتفولیو کنم بسازم. من که هیچی 6 و نایرن داریم با این چست پلیت که نمیشه ساخت. دوتا کپ داریم. شلوارم که نمیشه ساخت دیگه. دوتا کپ داریم. 6 تا کلاه میتونیم بسازیم که به هیچ دردی نمیخوره. به نظرم یه تبر بسازیم. و یه دونه شیر هم بسازیم. خیلی جالب میشه. غذا رو هم بایستیم یک غذا همشون یک خورده برج هم درست کنیم. دیگه این بیت میشه یا یورین گولم دیگه اسپان شد باش. خوب میشونم این دفعه اگه 5 تا ایران بیشتری نشده 5 تا ایران هم بدم راضیم. بگیری 5 تا بود که با این 5 تا به نظرم ذخیرش کنیم بریم تو ماین زودتر بشه 8 تا که بتونیم یه چست پلیت روش درست کنیم. اینا رو بدیم داشته باش. اون پایین من یه سوراخی دیدم میرفت ته زمین بریم همونجا. خب گفتم که میرم دنبال ماین میگردم. اولش یه ماین پیدا کردم که زیاد خوب نبود، اومدم بیرون رفتم دنبال یه ماین دیگه بگردم که اینو پیدا کردم. کی بودی؟ کاستم
اه. مرسی. بیا بالا. اینم از این. با خیال راحت سری اینا رو برمی‌داریم. کسی نگه برو سرمون. اینا رو برداریم یه چست پلیت باش بسازیم با خیال راحت تر تو این کیبا رو بریم. صداش خیلی آره. که به 8 میرسیم. بذار اینجا با این جونی که از به یک سامت مونده یه خورده بلاک در راستی هم جمع کنیم. یه چست پلیت یا با آیرنایی که دیگه ای که مونده یه تیکه آرمور رو دیگه بسازیم و بریم پایین ببینیم چه خبر است. که یه چست پلیت سه تا دونمون هیچی باشه نمیشه اصلا. حالا بریم پایین تر ببینیم چی گیرمون میاد. این زغال هم جمع کنیم پایین به کم بوده زغال نرسیم. چوب هم که داریم دیگه 36. اصلا نمیدونم چرا اسکیلت کنیم هم بس استرس میگیرم. چند تا آیرن هم این بالاست برام بریم. خب بین این فاصله که دارم آیرونا رو میذارم باید بابت کیفیت بد میکروفون ازتون معذرت بخوام و بهتون بگم که برای ویدیو بعدی درستش میکنیم. صدا لابا هم دارم جایی که لابا کنم اینجوری براست دارم حتی من بردارم که بمیرم خیلی کنشی بسه دور بردست بردار من تامون پایینه من بردارم اینجا رو بده اینا رو هم بریم بزنیم بکنیم. کریپر اوکی سالمه نیست زندم. یه شلوار یه کلاه
یه جوراب هم میتونم بسیدم. بریم پایین تر. البته فکر نکنم بیشتر عمیق بشه، یعنی تا جایی که میتونیم برسی به دیپ سلیت و دایموند و این حرفا. ولی خب میریم ببینیم کی به کی. امیدوارم نمیریم. هم یه جورابه اصلا نمیخوام ریس کنم. من به جای این اکسپت همینو بریم کنیم. خیلی شلوغ بود و اون پایین چی بیارم. من فقط 2-3 تا کریپر رو میتونم این تیکه رو دور بزنم. برم بالا سیما رو نبینه. اسکیپش کنیم بریم پایین. بکنیم کریپر. میره پایین تر. خوبه. یه جوری باید اینا رو تکی بیارم که دوتایی یه جا باشن سخت میشه باشن. باید بسن این تیکه میره پایین تر. این تیکه میره پایین تر. بسه از این بگیم ببینیم به کجا میرسیم. سیبس پیدا کنیم. آخ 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 دیپ سلیت یا نه اوی ایرنا رو برداریم. اینجا وسایلمون شکست. این زندگی کنیم. بازم صدا پای زامبی داره میاد. خب من نمیبینم کجاست. اصلا دوست دارم برم سمت اون با 1 2 3 4 تا کریپر این زامبی هم افتاد میشه. دایموند او دیپ دارکه یا میشن سیتیه. کلی دایموند دارم میبینم ولی میترسم برم پایین. دیپ دارکه میشن سیتی نیست. ولی بازم خطرناکه. باز هم خطرناکه. بریم چی میشه چشم میدونم من چه فاصله ای دید. پایین هم هستش که سور نداره. یه دایموند هم
اینجاست. تو رسم گوشه کنار رو دایمن جمع کنیم. اولین دایمن بریم. یه کجا دایمن اون برم میتونیم بریم اینجا پایین تر هم میره کجا. خب میتونم این تیکه رو دور بزنم. میتونم خودم برسونم اینجا ولی سخته. سخت دوست داره بدون برتر و استرس شدید داره این تیکه. امیدوارم برده اسپان نشه. چیزی داره که این دورو بر اسپان کنه؟ فقط این اونجاست. من چیزی نمیبینم. سیف. ولی خب چیز نمی کنیم، بلند نمیشیم، سر صدا نمی کنیم، چون روزم ممکنه اینه از اونا که اسپان میکنه این دورو برا باشه و ما نیده باشیمش. بلند شیم، سر صدا کنیم و اون اسپان بشه. بکنم پایین تر یه نه دایمند من اون بالا دیدم. خب اینو برده دونهاش اینو من برداریم. دایمن شد 8 دایمن شد. عالی. این تیکه رو من میگم سرسه دارم. این تیکه رو من میگم بریم، چون این ور رو دیدم که دیپ دارکه، ولی اینجا رو نمیدونم دیپ دارک هست یا نه. خب باشه اوکی، بس بریم این ور. این رو که این ور خیلی آروم همه گوشه کنم رد میشیم. بای اینجا هم از ایناست که، ولی خب دایما این دارم میبینم یه دوتا اونجاست، یه دونه هم اون گوشه است. این دور رو برای من نه بهش زامبی دارم هیچی. نگاه همون یه نگاه که میتونه بدبخت کنم. همین بالا اگه من بریج بکشم بیارم فکر نکنم مشکلی ایجاد کنم. مشکلی ایجاد میکنم بدون همون سقفه. اینه سویش کنیم ببینیم کجا بریم میریم. دوتا اونجاست، اینجا هم زیاده، ولی خب
پلاکا اسمشون یادم رفته چی بود؟ شیریکر بود اسمشون. وای دیگه میتونیم فنامون بده دایم ممکنه بیفته. این نیفت چون بچت نمیفتم بابا. دقیقا همون افتاد پایین. یه رو از ویدیو که میریم پایین یا بس یه لیول بیا بریم پایین. Yes. مگه میشه رو بر چیزی نیست میکنه آروم ببین اون برش چیزی هست. بردار که اون سخت دستمون به اون که نمیرسه ولی یکی هم اونجاست یکی هم اونجاست. برم اول بریم سمت اون بعد بریم سمت اون یکی. این تیکه خیلی خطرناکه. نمیدونم چرا اول وقت فرو اومدم اینجا دارم بال دایما میگردم. شانس ما دیگه که به خوب بهمون نخورد. بنده بود؟ آره دایما بود. چه این تیکه بودم چرا؟ بارم اسمان نشه بارم فقط اسمان نشه. اینو برداریم این بر یه راهی بود به سمت پایین تر ولی خوب این چی داره گول بده هم سر صدام نکنیم. بده چون 3 تا دایمن بندیدم ولی خب 3 تا از این شیریکران بودم. اسمشون همین بود شیریکر بود اسمشون. آره یکی اونجا یکی اونجا یکی هم اونجا و اصلا ریسک میکنیم سمتشون نمیدونم اصلا یک گوشه کنار کنیم سمت اون یکی دایمن. چند تا دایمن جمع کردم؟ 13 تا جمع کردم. نایس. بذار چی نمیدونم من یه راه اینجا دیدم و تبعهم زدم. آنه بچه چند تا باش. مرسی مرسی عالی. 13 تا بودم 19 تا شدم. یه دونه هم اگه من بتونم برم بردارم عالی میشه. بعد بلاک ندارم به اندازه کافی بخوام برم برش دارم خود بلاک همین دورو بر چند کنیم. چی این دورو بر دیگه من نمیبینم. اوکی بریم بریم سراغ همون یه دونه. امیدوار باشیم چند تا باشه همون یه دونه‌ای که ما داریم میبینیم نباشه. گوش شد
بتونم یه استاک رو جمع کنم. آیرنم داریم ولی خب بده دیگه، بد نیست بیشتر داشته باشه. اون که تا الان واقعا خوب دوومو بردم، فرمش نمردم و چی برده اسپان نشده، واقعا گود جاب بخورم. باز این ساندویچ مسخره کی خیلی ترسناک بود. چون داری ماین میکنی تو همچین جایی، استرس این که واقعا اسپان بشه یا اسپان نشه رو داری و جایی این ساندویچ فلیش خوردم میترسه به خودش دیگه. که یه کافیه بکنم شسته کچار کنیم بکنم دور برش هم چی دیگری نیست. خیلی بالاست. امیدوارم برای یه دونه این همه رو نرم، امیدوارم چند تا باشه، حداقل 3 تا باشه. این همه بلاک خرج کنیم وقت نذاریم بریم دنبالش. ای وای اینجا رو چند تا کریپر؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 تا کریپره، یعنی چی؟ وای چند تا باشی ها، چند تا باشی ها، چند تا باشی ها. جدی الان با من این همه راه من اومدم برای یه دونه دایمند؟ وای نه، وای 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 وای. اوش اوه صدا اسکلتون رو میشنی؟ خیال بی خیال. اوکی صدا اسکلتون رفت. بریم پایین برگردیم از اون سمتی که ازش اومدیم اون اول، این دایموندمون رو اون ور پیدا کردیم دیگه. میتونیم از همینجا بریج بکشیم به سمت اون. نظرتونه بجن که آره دیگه یه همین کارو کنم. دارم بلاک کم نیم. نه میرسه. بریم اونجا یه جایی داشته میتونستیم بریم پایین ببینیم میتونیم فول دایمند بشیم یا نه، ولی برای این قسمت کافیه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. نظرتون رو حتما داخل کامنت رو بهم بگین و کنار خانواده شاد بمونید و اینکه فعلا بابای.